یه سوالی ازتون دارم. تا حالا چیزی در مورد این لغت شنیدی؟ اوقات فراغت به نظرتون یعنی چی؟ به هر کسی بگی یعنی که موقعی که کار نمی‌کنی. آره معنیش هم میشه ترجمهش سوال ما. ولی شما اوقات فراغتتون صرف چی میکنید؟ متاسفانه الان بیشتر انسان ها اوقات فراغتشون صرف فضای مجازی میکنن. ببینید ما کلن 2 تا وقت توی دنیا داریم به نظر من. اوقاتی که ما به کارمون میپردازیم، اوقاتی که به خودمون میپردازیم. اوقاتی به خودمون میپردازیم میشه اوقات فراغت. یه سوالی ازتون دارم. آخرین کتابی که خوندید کی بوده؟ این سوال کلیشه‌ایه ولی سوال دوم کلیشه نیست. یادتونه کتاب رو؟ موضوعشو یادتونه؟ شاید چند سال پیش باشه. اسم کتاب یادتونه؟ موضوع کتاب یادتونه؟ کتاب خونتر پاشید کتابای جدیدتر و حتی خیلی جزئیات بیشتری ازش یادتونه. ولی دوستان آخرین باری که توی فضای مجازی توی یوتیوب چرخیدید، ریلزا رو نگاه کردید، توی اینستاگرام چرخیدید، فکر میکنم کمتر از 2-3 ساعت پیش بوده. چی ازش یادتون مونده؟ چه چیزی برای شما مونده از اون موقع؟ بهش فکر کنید. اوقات فراغت نباید صرف چرخیدن بی هدف بی برنامه توی فضای مجازی بشه. اوقات فراغت باید صرف چیزی بشه که شما رو بهتر بکنه، از شما آدم بهتری بکنه، بسازه. موفق باشید.